میدونستید پوکی استخوان به قاتل خاموش استخوان‌ها معروف است و در سراسر جهان بیش از 200 میلیون نفر به این بیماری مبتلا هستند؟ به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت شما دوستان و همراهان عزیز. امیدوارم حالتون خوب باشه. بخشی هستم، تکنولوژیست جراحی و محقق سبک زندگی سالم. در این ویدئو درباره پوکی استخوان یا همون استوپروز صحبت میکنم، درباره علل و عوامل دخیل در بروز اون و همچنین راهکارها و درمانهای پیشگیری از بروز پوکی استخوان. خوشحال میشم تا پایان ویدئو با من همراه باشید. پوکی استخوان یا استوپروز یک بیماری مزمن هستش که به مرور زمان استخوان‌ها ضعیف و شکننده میشن. در سنین بالا شایع هست و همچنین در خانم‌های نزدیک یائسگی. اما چه علل و عواملی باعث بروزش خواهند بود؟ مورد اول کاهش هورمون‌ها هستش. کاهش هورمون استروژن در خانم‌ها و هورمون تستوسترون در آقایان که با افزایش سن رخ میده، باعث کاهش تراکم استخوان‌ها و همچنین بروز پوکی استخوان میشه. مورد بعدی سبک زندگی هستش. اگر شما هم از افرادی هستید که در زندگیتون تحرکی کافی ندارید، ورزش نمی‌کنید، متأسفانه مواد مخدر یا سیگار و الکل مصرف می‌کنید، باید بگم که در معرض بروز زودرس پوکی استخوان خواهید بود. عامل بعدی ژنتیک هست. سابقه خانوادگی پوکی استخوان هم در بروز پوکی در افراد مختلف مؤثر هستش. مورد بعدی کاهش مصرف کلسیم و ویتامین دی در رژیم غذایی هستش. ویتامین دی برای جذب کلسیم ضروری هستش، چون هر دوی اینها باعث تراکم استخوان و سلامت استخوان ها هستند. یک سری بیماری ها هم مثل بیماری های روده‌ای و تیروئیدی باعث بروز پوکی استخوان ها میشن. اما عزیزان برسیم به روش‌های جلوگیری از پوکی استخوان و همچنین درمان‌های سریع در صورت بروز شکستگی‌های استخوانی. پیشنهاد اولم رژیم غذاییتون هستش که حتما غذاهای غنی از کلسیم و ویتامین دی مصرف کنید. گفتم ویتامین دی ضروری هست برای جذب کلسیم در بدن. پس غذاهای غنی از کلسیم میشه چیا؟ لبنیات، شیر، ماست، پنیر، سبزیجات برگ تیره سبز رنگ مثل کلم بروکلی، مثل اسفناج، همچنین ویتامین دی، زردی تخم مرغ، ماهی قزلالا، بعضی قارچ‌ها، همچنین جلوی آفتاب قرار گرفتن، چون آفتاب خودش منبع غنی ویتامین دی هستش. پس اینها رو حتما در زندگیتون و رژیم غذاییتون لحاظ کنید. اگر سیگار مصرف میکنید ترکش کنید، چون با کاهش تراکم استخوانی مواجه خواهید شد و همچنین وزن مناسب خودتون رو حفظ کنید که گفتم با ورزش کردن‌های به موقع و متعادل در طی روز میتونید به وزن ایدئالتون دست پیدا کنید که باعث کاهش بار اضافی وارد به استخوان‌ها میشه. سلامتیتون رو تضمین میکنه. اما برسیم به روش‌های جلوگیری از بروز پوکی استخوان و همچنین درمان‌های سریع خانگی در صورت بروز شکستگی استخوان‌ها. در رژیم غذاییتون حتما و به وفور ویتامین دی و کلسیم مصرف کنید. این دو تا مکمل همدیگه هستند در تقویت استخوان‌ها. منابع غنی کلسیم در رژیم غذایی شامل لبنیات، شیر، ماست، پنیر، انواع سبزیجات برگ تیره سبز رنگ مثل اسفناج، کلم بروکلی هستند. ویتامین دی رو همچنین میتونید از ماهی قزلالا، زرده تخم مرغ، انواع قارچ‌ها و همچنین از نور خورشید که منبع غنی ویتامین دی هست کسب کنید. در رژیم‌های غذاییتون انواع پروتئین‌های گیاهی و حیوانی رو لحاظ کنید، مفید است برای افزایش تراکم استخوانی. همچنین در سبک زندگی ها ما یه تغییراتی باید ایجاد کنیم. ورزش منظم، مخصوصاً اگر به سنین 40 سالگی رسیدید، نیاز به ورزش سنگین نیست. همین ورزش‌های معمولی، پیاده روی، یوگا، کار کردن بسیار مفید هست، چون تمرکز و تعادل بدن رو افزایش میده. توصیه میکنم حتما در سبک زندگی هاتون ورزش رو در اولویت قرار بدید. پرهیز از مصرف مواد مضر. یعنی چی؟ اگر مصرف قندتون بالا هست کاهش بدید و در صورت امکان حذفش کنید. ببینید دوستان، بدون تعارف خدمتتون عرض میکنم، اگر مصرف مواد قند بالا هست پس جذب کلسیم در استخوانتون میاد پایین و مستقیما استخوان‌هاتون رو مستعد پوکی استخوان و شکستگی میکنید. پس حتما حذف قند رو لحاظ کنید.
اگر الکل مصرف میکنید، کافئین مصرف میکنید، اینها رو قطع کنید. برای سلامت استخوان‌هاتون توصیه میکنم اینها رو. ترک سیگار رو در اولویت قرار بدید. سیگار خودش تراکم استخوان رو به شدت پایین میاره و در معرض شکستگی استخوان خواهید بود. علاوه بر اینها طب سنتی هم یک سری روش‌هایی رو داره برای کاهش احتمال بروز پوکی استخوان. یکیش استفاده از انواع دمنوش‌ها هستش. دمنوش چای سبز افزایش تراکم استخوان رو به همراه داره. دمنوش مریم گلی علاوه آویشن با همدیگه استفاده بکنید باعث افزایش سلامت و استحکام استخوان‌ها و مفاصل خواهد شد. حتما از این دمنوش‌ها استفاده بفرمایید. زنجبیل، زردچوبه ضد التهاب هستند و افزایش جریان خون رو منجر میشن. جریان خون به استخوان‌ها هرچی بیشتر بشه، مواد مغذی بیشتری به استخوان‌ها میرسه و سلامت استخوان‌ها تضمین و تأمین میشه. طب سنتی بیشتر بر پایه مصرف مواد غذایی سالم هستش. روغن زیتون، روغن کنجد طبیعی استفاده کنید. کنجد خودش سرشار از کلسیم هستش و اگر میتونید صبحها داخل عسل بریزید و استفاده کنید بسیار مفید هست. همچنین بادام مصرف کردن. بادام چون سرشار از ویتامین ای هست، سیستم ایمنی رو افزایش میده و از طرفی کلسیم زیادی هم داره، برای سلامت استخوان‌ها مفید هستش. اما سورپرایز ویژه درمانمون معجون نخود و پای مرغ هستش. پای مرغ سرشار از کلسیم و پروتئین هست. نخود هم سرشار از فیبر و پروتئین هست. این ترکیب با هم برای سلامت مفاصل و استخوان‌ها بسیار ضروری هست. حتی در افرادی که دچار شکستگی استخوان‌ها شدن، این ترکیب رو بهشون بدن بسیار سریعتر بهبود پیدا می‌کنن. و همچنین توصیه آخرم استفاده از شکلات تلخ هستش. شکلات تلخی که درصدش حداقل بالای 70% باشه، چون سرشار از فلاونوئید هست و باعث افزایش گردش خون میشه. گردش خون هرچی بیشتر باشه، مواد مغذی بیشتر و بهتری به استخوان‌ها میرسه. دوستان و همراهان عزیزم، اگر نظر، پیشنهاد یا انتقاد خاصی دارید برام کامنت کنید. حتما از نظراتتون استفاده خواهم کرد و پاسخگو خواهم بود. متشکرم از اینکه وقتتون رو گذاشتید و با من همراه بودید.